لسان رهنوردانی که در افسانه ها گویند، گرفته کولبار زاد ره بر دوش، فشرده چوب دست خیزران در مشت، گهی پرگوی و گه خاموش. در آن مهگون فضای خلوت افسانگیشون راه میپویند. ما هم راه خود را میکنیم آغاز. سه ره پیداست نوشته بر سر هر یک به سنگ اندر، حدیثی کش نمیخوانی بر آن دیگر. نخستین راه نوش و راحت و شادی، به ننگ آغشته اما رو به شهر و باغ و آبادی. دو دیگر راه نیمش ننگ نیمش نام، اگر سر بر کنی غوغا اگر دم در کشی آرام. سه دیگر راه بی برگشت بی فرجام. من اینجا بس دلم تنگ است و هر سازی که میبینم بدآهنگ است. بیا ره توشه برداریم، قدم در راه بی برگشت بگذاریم. ببینیم آسمان هر کجا آیا همین رنگ است؟ تو دانی که این سفر هرگز به سوی آسمان ها نیست، سوی بهرام این جاوید خوناشام، سوی ناهید این بدبی و گرگ قهوه بی غم، که میزد جام شومش را به جام حافظ و خیام، و میرقصید دست افشان و پاکوبان به سان دختر کولی، و اکنون میزند با ساغر مکنیس یا نیما، و فردا نیز خواهد زد به جام هر که بعد از ما. سوی اینها و آنها نیست، به سوی پهن دشت بی خداوندی است، که با هر جنبش نبضم هزاران اخترش پژمرده و پرپر به خاک افتند. بهل که این آسمان پاک چراگاه کسانی چون مسیح و دیگران باشد، که زشتانی چون من هرگز ندانند و ندانستند کن خوبان پدرشون کیست و یا سود و ثمرشون چیست. بیا ره توشه برداریم، قدم در راه بگذاریم، به سوی سرزمین هایی که دیدارش به سان شعله آتش دواند در رگم خون نشیط زنده بیدار. نه این خونی که دارم پیر و سرد و تیره و بیمار، چو کرم نیمه جانی بی سر و بی دم، که از دهلیز نقاصای زهراندود رگهایم کشاند خویشتن را همچون مستان دست بر دیوار. به سوی قلب من این غرفه با پرده های تار، و میپرسد صدایش ناله بی نور کسی اینجاست؟ الا من با شمایم. میپرسم کسی اینجاست؟ کسی اینجا پیام آورد؟ نگاهی یا که لبخندی، فشار دست گرم دوست مانندی. و میبیند صدایی نیست، نور آشنایی نیست، حتی از نگاه مرده هم رد پایی نیست. صدایی نیست الا پت پت رنجور شمعی در جوار مرد، ملول و با سحر نزدیک و دستش گرم کار مرد. و از اون سو می رود بیرون به سوی غرفه دیگر، به امیدی که نوشد از هوای تازه و آزاد. ولی اونجا حدیث بنگ و افیون است از اعطای درویشی که میخواند جان پیر است و بی بنیاد، از این فرهاد کش فریاد. و از اونجا می رود بیرون به سوی جمله ساحل ها. پس از گشتی کسالتبار بدان سان باز میپرسد سرندر غرفه با پرده های تار کسی اینجاست؟ و میبیند همون شمع و همون نجواست. که میگوید بمان اینجا، که پرسی همچون پیر به درد آلوده مهجور، خدایا به کجای این شب تیره بیاویزم قبای ژنده خود را. بیا ره توشه برداریم، قدم در راه بگذاریم بدون جایی. بیا ره توشه برداریم، قدم در راه بگذاریم
کجا هر جا که پیش آید، بدان جایی که میگویند خورشید غروب ما زند بر پرده شبگیرشون تصویر. شبگیر یعنی صبح زود، ایوار یعنی غروب ولی شبگیر. بیا ره توشه برداریم، قدم در راه بگذاریم. کجا هر جا که پیش آید، بدان جایی که میگویند خورشید غروب ما زند بر پرده شبگیرشان تصویر. بدان دستش گرفته رایتی زربفت و گوید زود، و از این دستش فتاده مشعلی خاموش و نالد دیر. کجا هر جا که پیش آید، با آنجایی که میگویند چو گل رویده شهری روشن از دریای تردامن، و در آن چشمه هایی هست که دایم روید و روید گل و برگ بلورین بال شعر از آن. و می نوشد از آن مردی که میگوید چرا بر خویشتن هموار باید کرد رنج آبیاری کردن باغی که از آن گل کاغذین روید. با آنجایی که میگویند روزی دختری بوده است که مرگش نیست چون مرگ تراس بولبا، نه چون مرگ من و تو، مرگ پاک دیگری بوده است. جان دارک. کجا هر جا که اینجا نیست، من اینجا از نوازش نیست چون آزار ترسانم، ز سیلی زن ز سیلی خور و از این تصویر بر دیوار ترسانم. در این تصویر عمر با تازیانه شوم و بیرحم خشایرشا زند دیوانه وار، اما نه بر دریا، به گرده من، به رگهای فسرده من، به زنده تو، به مرده من. بیا تا راه بسپاریم به سوی سبززارانی که نه کس کشته ندروده است، ندروده، به سوی سرزمین هایی که در آن هرچی بینی بکر و دوشیزه است و نقش رنگ و رویش هم بدین سان از ازل بوده که چونین پاک و پاکیزه است. به سوی آفتاب شاد صحرایی که نگذارد تهی از خون گرم خویشتن جایی، مثلا الجزایر. و ما بر بیکران سبز و مخمل گونه دریا میاندازیم زورق‌های من را چون کل بادام. این پوست، کل یعنی پوست از یزیاشینه، پوست بادام که مثل کشتی رو شده. و ما بر بیکران سبز و مخمل گونه دریا میاندازیم زورق‌های خود را چون کل بادام، و مرغان سپید بادبانها را میاموزیم که باد شرطه را آغوش بگشایند و میرانیم گاهی تند گاه آرام. بیا ای خسته خاطر دوست، ای مانند من دلکنده و غمگین، من اینجا بس دلم تنگ است. بیا ره توشه برداریم، قدم در راه بی فرجام بگذاریم. نفسم یاری نمیکنه به جان عزیز. من همچین دیگه حالا جوون نیستم میشونم مثلا 10 ساعت شعر بخونم اینا، یه وقتی بود میتونستم، حالا نمیتونم، فانوس میشم، یه جوری تا میشم.